سلام به سینما دوستان سینمالوژی. بی پرده بگم هممون یه جایی توی زندگیمون یا وارد رابطه شدیم یا از یه رابطه بیرون اومدیم یا داریم فکر میکنیم اصلاً واردش بشیم یا نه. ما هممون یه جورایی توی دنیای رابطه ها گیر کردیم. بعضیامون وسط یه عشق نیمه جونیم، بعضیامون تازه شکست خوردیم یا شاید هنوز دنبال اون رابطه ایم که بهمون احساس امنیت بده. اما واقعاً فرق یه رابطه سالم با یه رابطه سمی چیه؟ چطور میشه فهمید داریم راه درست رو میریم یا داریم توی بازی روانی غرق میشیم؟ این ویدیو با حمایت استودیو مهد ساخته شده. اگه دنبال یه تیم خلاق برای طراحی یا کارهای گرافیکی هستین، استودیو مهد رو از دست ندید. لینکش رو براتون توی توضیحات میگذارم. توی این ویدیو قراره با هم یه سفر سینمایی داشته باشیم. از تاریک ترین شکل‌های رابطه شروع می‌کنیم، میرسیم به نقطه‌ای که دیگه رابطه‌ای وجود نداره، ولی خودشناسی هنوز مهمه و در نهایت به عشقی ساده و واقعی میرسیم. هر فیلم یه مرحله است، یه فصل از یک کتاب که شاید خیلیاشو توی زندگی خودمون هم تجربه کردیم. اینجا با هر فیلم یه چیزی یاد می‌گیریم، یه زنگ هشدار، یه آینه است، یه نقطه عطف. پس اگه دنبال فیلم هایی هستی که فقط دلت رو نه بلکه ذهنت رو هم درگیر کنن، تا آخر این ویدیو با من باش، چون فیلم پنجم میتونه نگاهت رو به عشق برای همیشه عوض کنه. اولین فیلممون یه زنگ خطره، اونم نه برای ترس از قاتل یا هیولا، بلکه برای ترس از یک رابطه مریض. گان گرل به کارگردانی دیوید فینچر داستان ازدواجیه که مثل ویترین قشنگه ولی پشتش یک کابوسه. زن و شوهری که در ظاهر همه چی دارن، خونه، زندگی، لبخندهای زیبا، اما پشت این ماسک پر از دروغه، فریب و بازیهای ذهنی که آدم رو به مرز جنون میبرن. این فیلم با ظرافت نشون میده که چطوری یه رابطه وقتی فاقد اعتماد و صداقت باشه میتونه تبدیل بشه به یک میدون جنگ روانی. انگار داره با صدای بلند بهمون میگه که اگه حس امنیت، اعتماد و گفتگوی واقعی توی رابطه نباشه، عشق فقط یک ابزار میشه برای کنترل. خب حالا با زنگ خطر یه رابطه واقعاً سمی روبرو شدیم. بیایم ببینیم وقتی عشق واقعاً وجود داره ولی پخته نیست چه اتفاقی میفته. چون بعضی وقتا سمی بودن فقط با فریب و دروغ نمیاد. گاهی خامی و ناپختگی هم میتونه یه عشق رو آروم آروم نابود کنه. اگه گان گرل درباره سمی بودن رابطه‌ایه که پشت ظاهر آرومش قایم شده، بلو ولنتاین یه داستان دردناک از عشقیه که خام مونده و بلد نیست ادامه پیدا کنه. کارگردان درکسیان فرانس زندگی یک زوج رو نشون میده که بین گذشته پرشور و حال خسته‌شون گرفتار شدن. دینی و سیدنی واقعاً عاشق هم بودن ولی هیچ وقت یاد نگرفتن چطوری با هم رشد کنن. فیلم با فلش بک های موازی ما رو از لحظه های عاشق شدنشون میبره به لحظه های سقوط. این فیلم میگه عشق بدون بلوغ مثل شعله‌ایه که خیلی زود روشن میشه و همونقدر زود خاموش، نه با خیانت، نه با خشونت، بلکه با خستگی و ناامیدی تدریجی. یه تصویر بیرحمانه اما واقعی از خیلی از رابطه هایی که فقط به عشق اولشون دلخوش موندن. حالا یه قدم جلوتر بریم، جایی که آدم‌ها دیگه فقط عاشق نیستن بلکه به بلوغ فکری هم رسیدن. ولی حتی اونجا هم همیشه قرار نیست همه چیز گل و بلبل باشه. بذار ببینیم وقتی دو نفر با احترام جدا میشن چه معنایی میتونه داشته باشه. مریج استوری برخلاف اسمش داستان موندن با هم نیست بلکه داستان جداییه، ولی نه یه جدایی پر از نفرت و دروغ. اینجا با دو آدم طرفیم، نیکول و چارلی، که هنوز یه جورایی همدیگه رو دوست دارن ولی میفهمن دیگه نمیتونن با هم رشد کنن. نوآ بامبک با نگاهی بی قضاوت جدایی رو نشون میده، نه به عنوان شکست بلکه به عنوان یک تصمیم انسانی، جایی که عشق شاید تموم نشده ولی مسیرهای زندگی از هم جدا شده. فیلم پر از جزئیات، دیالوگ‌هاش واقعی‌ان، بحث‌هاشون آشناست، دردناکن ولی بیرحم نیستن و شاید مهمترین پیامش اینه که گاهی احترام گذاشتن به فاصله شجاعانه ترین شکل عشقه.
تا اینجا بیشتر در مورد رابطه با دیگری حرف زدیم، ولی حالا وقتشه برگردیم به خودمون، چون اگه ندونی کی هستی و چی میخوای، هیچ رابطه‌ای هر چقدر هم سالم نمیتونه پایدار بمونه. The worst person in the world یک اعتراف صادقه به تمام سردرگمی‌های نسلی که نمیدونه کیه، چی میخواد و اصلاً آماده تعهد هست یا نه. جولی شخصیت اصلی فیلم بین شغل‌ها، آدم‌ها و تصمیم‌ها مدام در نوسانه. یه جورایی نماینده یک نسل سردرگمه، نسلی که توی آینده پر از انتخاب گیر کرده اما بلد نیست هیچ کدوم رو تا ته بره. بدترین آدم دنیا بهمون نشون میده تا وقتی با خودمون به صلح نرسیم هیچ رابطه‌ای سالم و موندگار نمیمونه. این فیلم بیشتر از این که درباره عشق باشه، درباره یک سفر درونی خود ماست، درباره شناختن خودمون، شنیدن صدای درونمون و قبول این که گاهی لازم نیست همه چیز رو بدونیم، فقط باید بلد باشیم گوش بدیم. بعد از اون همه سردرگمی و تجربه انگار وقتشه یک نفس عمیق بکشیم، بریم به یه جای ساده تر، یه شروعی خالص که توش فقط گفتگو هست، جایی که رابطه نه پیچیده است نه فریبنده است، فقط واقعیه. اگه فیلم‌های قبلی پر بودن از دعوا، جدایی یا سردرگمی، این یکی یه نفس راحته. بیفور سانرایز درباره 2 نفره که تصادفی توی قطار با هم آشنا میشن، تصمیم میگیرن یه شب رو توی وین با هم بگذرونن و فقط حرف بزنن. نه نقابی هست، نه عجله‌ای دارن و نه بازی قدرتی وجود داره. فقط 2 تا آدم که کنجکاون، با احترام گوش میدن، تجربه هاشون رو هم به اشتراک میذارن. رابطه‌ای که اینجا شکل میگیره نمونه یک رابطه سالم در ابتدایی ترین و خالص ترین شکلشه. نه به خاطر اینکه بی‌نقصه، به خاطر اینکه روی اعتماد، شنیدن و حضور توی لحظه ساخته شده. بیفور سانرایز یه یادآوریه. بعضی وقتا شروع یک عشق سالم فقط یک مکالمه عمیق توی یه شب ساده است. نکته جالب اینه که این فیلم قسمت اول از سگانه بیفور تریلوژی، 3 مرحله عشق: عاشق شدن، عاشق موندن و روبرو شدن با واقعیت. اما اگه فقط همین یکی رو هم ببینیم کافیه تا یاد بگیریم رابطه سالم چه شکلی شروع میشه. این 5 فیلم فقط یه لیست نبودن، یه مسیر بودن، از زنگ خطرهای رابطه سمی تا درسهایی درباره بلوغ، احترام و خودشناسی و در نهایت یه تصویر ساده اما عمیق از عشق سالم. شاید الان توی رابطه‌ای باشی که پر از سواله، شاید هم داری تازه خودتو پیدا میکنی، یا شاید فقط منتظری یکی رو پیدا کنی که بشه باهاش حرف زد. حالا نوبت توه. کدوم بخش از این مسیر برات آشناتر بود؟ کدوم فیلم بیشتر باهات حرف برای گفتن داشت؟ توی کامنت ها بنویس تا با هم بیشتر در موردش گپ بزنیم. یادت نره لایک کنی، کانال رو سابسکرایب کنی و اگر دنبال فیلم هایی هستی که فقط سرگرمت نکنن بلکه چیزی ازشون یاد بگیری، تو جای درستی هستی. اینجا سینمالوژیه. ممنونم که تا آخر با من موندین. تا ویدیوی بعد مراقب رابطه هاتون باشید.